قسمت ششم از مستند خون و شرارت، قتل‌ها و ترورهایی که نام ولادیمیر پوتین رئیس جمهور روسیه در آنها می‌درخشد. این داستان بر اساس حقیقت است. الکسی ناوالنی، مردی که استبداد را به چالش کشید. فریادی در ارتفاع. 20 اوت 2020، پرواز داخلی تومسکو به مسکو. الکسی ناوالنی، رهبر اپوزیسیون روسیه، به صندلی خود تکیه داده بود و در حال مرور یادداشت‌هایش برای پروژه بعدی افشای فساد بود. دقایقی بعد حالش به شدت بد شد. درد سوزناکی در معده و قفسه سینه‌اش پیچید و او با صورتی عرق کرده به سمت سرویس بهداشتی رفت. اما ناگهان روی زمین افتاد و شروع به فریاد زدن کرد. صدای ناوالنی در کابین پیچید که داد میزد: دارم میمیرم. هواپیما در فرودگاه اومسک فرود اضطراری کرد و او به بیمارستان منتقل شد. تنها چند ساعت بعد پزشکان اعلام کردند که او به کما رفته است. اما این پایان نبود، بلکه آغاز یکی از جنجالی ترین پرونده های سیاسی قرن بود. الکسی ناوالنی، صدای مخالفان. الکسی ناوالنی زاده 4 ژوئن 1976 در اودینتسوو، حومه مسکو، در خانواده کارگر بزرگ شد. دوران کودکی او عادی بود، اما هوش سرشار و روحیه پرسشگر او از دیگران او را متمایز کرد. در رشته حقوق فارغ التحصیل شد و بعدها تحصیلات خود را در مدرسه اقتصادی ییل ادامه داد. ورود او به سیاست در دهه 2000 همراه با موجی از اصلاحات اقتصادی و اجتماعی در روسیه بود، اما خیلی زود متوجه شد که این اصلاحات زیر سایه سیستمی فاسد و ناکارآمد قرار دارد. در سال 2011 او بنیاد مبارزه با فساد FBK را تأسیس کرد. بنیاد مبارزه با فساد FBK به سرعت به یکی از ابزارهای اصلی ناوالنی برای افشای فساد سیستماتیک در کرملین تبدیل شد. این بنیاد از فناوری‌های پیشرفته و منابع مردمی برای جمع‌آوری اطلاعات استفاده می‌کرد. تیم او گزارش‌هایی منتشر کرد که نشان می‌داد چگونه میلیاردها دلار از بودجه عمومی توسط نزدیکان پوتین و مقامات ارشد دولتی به سرقت رفته است. یکی از معروفترین گزارش‌های FBK ویدیویی درباره استفاده مقامات روس از جت‌های خصوصی و املاک لوکس بود. این گزارش‌ها میلیون‌ها بازدید در یوتیوب داشتند و ناوالنی را به یک قهرمان مردمی تبدیل کردند. ناوالنی در یک از سخنرانی‌هایش گفت: اگر امروز فساد را متوقف نکنیم، آینده‌ای برای کشورمان باقی نمی‌ماند. کاخ پوتین. در ژانویه 2021 ناوالنی و تیمش یکی از جنجالی ترین ویدیوهای FBK را منتشر کردند. این ویدیو کاخی مجلل و عظیم در دریای سیاه را به پوتین نسبت میداد. کاخی که با استخرهای سرپوشیده، زمینهای ورزشی و سالن‌های تئاتر بیش از 1 میلیارد دلار ارزش داشت. ویدیو میلیون‌ها بار دیده شد و موجی از خشم عمومی را در روسیه برانگیخت. مردم این کاخ را نمادی از فساد بیپایان دولت پوتین می‌دیدند. پوتین در واکنشی سرد ارتباط خود را با این کاخ انکار کرد، اما گزارش‌ها همچنان به تاثیرگذاری خود ادامه دادند. مسمومیت با نوواچوک. در روزهای منتهی به مسمومیت، ناوالنی در حال سفر به سیبری بود تا با هوادارانش دیدار کند و پرونده‌های جدیدی از فساد مقامات محلی را افشا نماید. پزشکان آلمانی پس از انتقال او به بیمارستانی در برلین اعلام کردند که او با نوواچوک مسموم شده است. این عامل عصبی که در دوران شوروی برای کشتارهای بی صدا توسعه یافته بود، سیستم عصبی بدن را فلج می‌کند. اما ناوالنی برخلاف پیشبینی‌ها زنده مانده و پس از چند هفته درمان از کما خارج شد. تحقیقات درباره مظنونان. تحقیقات مستقل توسط بلاینکت، سایت اطلاعاتی مستقر در هلند، نشان داد که چندین مأمور سرویس امنیتی روسیه ناوالنی را در طول سفرهایش تعقیب کردند. یکی از این مدیران و مأموران در یک تماس تلفنی که توسط تیم ناوالنی ضبط شد، به طور غیر مستقیم به نقش خود در مسمومیت اعتراف کرد.
این افشاگری ضربه‌ای سنگین به اعتبار کرملین وارد کرد و بسیاری از تحلیلگران آن را یکی از بزرگترین افشاگری‌های سیاسی دهه دانستند. بازگشت به روسیه. در ژانویه 2021 ناوالنی به رغم خطرات آشکار تصمیم گرفت به روسیه بازگردد. او گفت کشورم را دوست دارم و نمیتوانم از دور نظاره‌گر نابودی آن باشم. هزاران نفر از حامیان او به فرودگاه مسکو آمدند تا از او استقبال کنند، اما پلیس امنیتی بلافاصله پس از فرود هواپیما او را دستگیر کرد. این دستگیری موجی از اعتراضات گسترده را در سراسر روسیه به راه انداخت و هزاران نفر در خیابان‌ها آزادی او را خواستار شدند. مقاومت در زندان. ناوالنی در یکی از سخت‌ترین زندان‌های روسیه همچنان به مبارزه ادامه داد. تیم او با وجود غیاب او به انتشار گزارش‌های فساد و سازماندهی اعتراضات ادامه داد. او در یک از آخرین پیام‌هایش از زندان نوشت: آنها می‌توانند مرا زندانی کنند، اما نمی‌توانند آینده روسیه را به بند بکشند. مرگ در ساگه‌ها. با گذشت زمان شرایط زندانی ناوالنی روز به روز دشوارتر شد. او که در یکی از سخت‌ترین زندان‌های روسیه معروف به مدار شمالگان نگهداری می‌شد، با بدرفتاری، انزوا و محرومیت از مراقبت‌های پزشکی روبرو بود. با این حال او همچنان به مقاومت ادامه می‌داد و پیام‌های خود را از طریق تیمش به بیرون می‌فرستاد. اما در 16 فوریه 2024 خبری تلخ جهان را تکان داد. مقامات رسمی اعلام کردند که الکسی ناوالنی در زندان جان خود را از دست داده است. گزارش رسمی دلیل مرگ را مشکلات ناگهانی پزشکی عنوان کرد، اما بسیاری از ناظران و نزدیکان او این روایت را رد کردند. شایعاتی درباره مرگ او در نتیجه رفتارهای خشونت‌آمیز یا استفاده از مواد شیمیایی مطرح شد. برخی معتقد بودند او به طور عمدی تحت شرایطی قرار گرفته که سلامتیش را به خطر انداخته، در حالی که دیگران به احتمال استفاده از سموم اشاره داشتند. مرگ ناوالنی همانطور که زندگیش باعث موجی از اعتراضات شد، این بار هم مردم دست به اعتراض زدند. مردم روسیه با گلها و شمع‌هایی در دست به خیابان‌ها آمدند و یاد او را گرامی داشتند. نام او برای بسیاری نماد مبارزه با فساد و استبداد شد. هرچند حقیقت مرگ او همچنان در حالی از ابهام باقی مانده، اما تأثیر او بر جامعه روسیه غیر قابل انکار است. ناوالنی مردی بود که با وجود همه خطرها جرأت ایستادن در برابر یک سیستم استبدادی را داشت. او رفت، اما صدایش همچنان طنین انداز است. میراث او الهام بخش نسلی از مبارزان برای آزادی و عدالت خواهد بود. یادش گرامی.